اگر بینی بزرگ دارین و دلتون میخواد ببینین که آیا میشه با سوزوک برطرفش کرد یا نه، این ویدیو رو از دست ندین و با من همراه باشین تا کاملا براتون در این رابطه توضیح بدم. به نام خدا. سلام، من ساناز امینی هستم، متخصص سوزوک تراپی. امروز میخوام در رابطه با بینی باهاتون صحبت بکنم. بینی بزرگ، خیلی از شماها توی کامنت از من سوال کرده بودین چجوری میشه بینی بزرگ رو توسط سوزوک کوچیکش کرد. ببینین، کلاً کارهایی که احتیاج به جراحی داره اگر که بخواین با سوزوک انجام بدین نیاز به زمان طولانی داره. یعنی اگر که بخواین با سوزوک روی بینیتون کار بکنین میتونین بدون هزینه یا با هزینه خیلی کم این کار رو انجام بدین، ولی توجه داشته باشین که مطمئنا زمان طولانی باید براش صرف کنین و احتیاج به حوصله و صبر زیاد داره. پس حالا من میخوام در رابطه با این توضیح بدم براتون که باید چه کاری انجام بدیم. ببینید، ما دو جور بینی بزرگ داریم. یکی بینی‌های استخوانی و کشیده هستش و یکی بینی‌های گوشتی هستش که اینا یه خود پهن‌تر هستن و گوشتی هستن. اینا هر کدومشون تو سوزوک یک جور باهاشون برخورد میشه. بینی‌هایی که استخوانی هستش، اگر که شما بخواین جراحی بکنین، خب معمولاً پزشکان میان یه مقداری از بینی رو میبرن و بعدش با تغییر شکل اون بینی و تغییر دادن وضعیت ماهیچه و عضلاتی که اطراف بینی هستن میتونن مشکل رو برطرف کنن و بینی رو کوچیک بکنن. ولی اگر شما بخواین که بینی استخوانی رو از طریق سوزوک کوچیکش بکنین، کاری که باید انجام بدین اینه که انطباق بینی که بهتون گفتم اینجا هست دقیقاً روی این برجستگی وسط بند اول انگشت شست. اون کسایی که نتونستن برجستگی رو پیدا بکنن، این قسمت وسط بند اول انگشت شست رو در نظر بگیرین. قشنگ مرکزش میشه انطباق بینی. این انطباق بینی رو یه دونه برنج بچسبونین، بشه ترتیبی به حالت عمودی. به این ترتیب توی این قسمت وسط انطباق بینی دونه برنج بچسبونین. این کار رو باید به این ترتیب انجام بدین که یک روز کامل توی این دست باشه، یک روز کامل توی این دست. و وقتی که یک روز گذشت، 24 ساعت گذشت، این دونه برنج رو از اینجا بردارین و با یک دونه برنج دیگه توی این دست این کار رو ادامه بدین. یک نکته که در رابطه با دونه برنج در موردش صحبت میشه اینه که بهتره که از برنج‌های ایرانی استفاده بشه، چون طبق تجربه‌ای که داشتیم در رابطه با دونه برنج‌های ایرانی انگار انرژی بیشتری دارن. حالا دلیلش من نمیدونم چیه، ولی درمانگرها معمولا توصیه میکنن که از برنج هندی یا تایلندی یا پاکستانی استفاده نشه. البته اونام اثر دارن، ولی مثل اینکه برنج ایرانی اثر بیشتری داره. هیچ دلیل خاصی من نمیدونم در این رابطه، ولی اینطوری توی تجربیات نشون داده شده. بنابراین از دونه برنج استفاده کنین به صورت عمودی در انطباق بینی. این کار باعث میشه که بینی شما به تدریج کوچیک بشه. در حقیقت ما با گذاشتن دونه برنج توی انطباق بینی سیستم بدن و بینی دستور میدیم که شروع کنه به کوچیک کردن بینی شما، ولی اینکه چه زمانی جواب بده و چه جوری بشه ترتیبی این کار انجام بشه به بدن شما بستگی داره. یعنی شما دستور به بدن میدین، ولی بدن خودش تصمیم میگیره که طی چه مدتی این تغییرات رو روی دست انجام بده. حداقل زمانی که باید این کار رو انجام بدین 3 ماه هستش و حد اکثرش مشخص نیست، بستگی به وضعیت بدنتون و جوابدهی بدنتون داره. این کار رو انجام بدین و نتیجهش رو بر من کامنت بکنین در رابطه با بینی‌های استخوانی. حالا میخوام در رابطه با بینی‌های گوشتی باهاتون صحبت بکنم، ولی قبل از اینکه در مورد اونا باهاتون صحبت بکنم، اگر که از ویدیوی من تا اینجا خوشتون اومده حتما لایک کنین و برام کامنت بنویسین، نظر خودتون رو در این رابطه به من بگین و اگر هم دفعه اول هستش که ویدیوی منو میبینین حتما کانال رو سابسکرایب بکنین تا اینکه ویدیوهای بعدی من رو از دست ندین. حالا در رابطه با بینی‌های گوشتی چند تا نکته داره. این نکته چیه؟ نکتهش اینه که شما اگر که بینی گوشتی دارین
یه بررسی کنیم ببینیم که انرژی داغی یا انرژی رطوبت کدومش توی بدنتون بیشتره. ببینید انرژی داغی و انرژی رطوبت هر دوش باعث انبساط و بزرگ شدگی میشه. توی هر قسمتی از بدن اون انرژی بیشتر باشه اون قسمت از بدن رو دچار انبساط میکنه و بزرگش میکنه. بینی هم یکی از اعضای بدنه و از این قاعده مستثنا نیست. پس اگر که دیدین که بینی گوشتی بزرگی دارین چک کنین با توجه به شرح حال خودتون یا اگر دارین برای کسی انجام میدین با توجه به شرح حال گرفتن از بیمارتون متوجه بشین که اون انرژی که توی بدنش خیلی زیاده کدوم یکیه، انرژی داغیه یا انرژی رطوبت. هر دوی اینها ممکنه باعث بزرگ شدن بینی بشه. میتونه باعث بزرگ شدن خیلی دیگه از اعضای بدن هم بشه. معمولا افرادی که بینی گوشتی دارن ممکنه که دچار اضافه وزن هم باشن، ممکنه دچار چاقی باشن. چاقی میتونه توی کل بدنشون باشه، میتونه توی یه قسمتی از بدنشون باشه. یکی از علائمی که میتونین تشخیص بدین که این انرژی داغی توی بدن زیادتره یا انرژی رطوبت بیشتره این هستش که کسانی که دچار انرژی داغی هستن معمولا چارشونه و قوی هیکلن، حالت ورزشکاری بیشتر دارن هیکلشون و کلا هیکلشون درشته. این افراد انرژی داغی تو بدنشون بیشتره. اگر هم بینیشون بزرگ باشه در اثر زیاد شدن انرژی داغی در بدنشونه. اما اگر که مثلا چاقی موضعی دارن یا اینکه بعد از یه مدتی چاق شدن، یعنی اولش بدنشون درشت نبوده و فقط بعد از یه مدتی چربی توی بدنشون زیاد شده در اثر عدم حرکت یا اینکه مشکلات دیگه‌ای چاق شدن، معمولا اونها اشکالشون از انرژی رطوبت یا تری توی بدنشون هست. یا اینکه یه شرح حال که از شخص بگیریم ببینیم معمولا بیماری هایی که توی بدنش هست از بیماری های رطوبت هست یا از بیماری های داغی. بعد که این تشخیص رو دادین میایم حالا سعی میکنیم که داغی یا رطوبت رو توی بینی کم بکنیم. چجوری این کار رو انجام میدین؟ اگر که تشخیص دادین که انرژی رطوبت در بدنتون زیاده و بزرگ شدن بینیتون به خاطر انرژی رطوبت هست این کاری که میگم رو انجام بدین. همون انطباق بینی که خدمتتون گفتم رو که میشه این قسمت وسط انگشت شست به این ترتیب رنگش رو سبز کنید. اینجوری سبز کنید. این کار رو من قبلا در رابطه با خوروپوفم بهتون گفته بودم که انطباق بینی رو سبز کنید و ماش بچسبونید اگر که ویدیو قبلی منو دیده باشید. بعد که این کارو کردین روی همین انطباق بینی به این ترتیب از کش سبز استفاده کنید و این شکلی بندازین به دستتون. این کار باعث میشه که انرژی رطوبت توی بینی شما کم بشه و باعث میشه که به تدریج بینی خودش رو جمع بکنه. چون هم کش سبز این خصوصیت رو داره و باعث جمع شدن اون ارگانی میشه که دورش کش انداخته شده. همین که اون رنگ سبزی که گذاشتم باعث میشه که انرژی باد رو در بینی شما زیاد بکنه و با زیاد شدن انرژی باد و کم شدن انرژی رطوبت کم کم بینیتون کوچیک میشه. کار دیگه‌ای که باید انجام بدین اینه که همون کاری که در رابطه با بینی استخوانی بهتون گفتم چسبوندن دونه برنج روی انطباق شسته. پس شما میتونید توی یک دست این کار رو انجام بدین، توی دسته دیگه انطباق بینی رو در انگشت شستتون یک دونه برنج بچسبونید. افرادی که علاوه بر این که بینیشون بزرگ کشیده و دراز هم هست اگر که میترسن یعنی این احتمال براشون ممکنه وجود داشته باشه که با چسبوندن دونه برنج یه مقداری بینیشون کشیده تر و درازتر هم بشه. اگه میخوان این اتفاق براشون نیفته میتونن از دانه گندم هم استفاده بکنن ولی دانه برنج معمولا بهتر جواب میده. حالا اگر که بر اثر ارزیابی که از سیستم بدن شما انجام شده به این نتیجه رسیدین که بزرگ شدن و گوشتی بودن بینی شما به خاطر انرژی داغی و زیادی انرژی داغی در بدنتون هست به جای اینکه اینجا رو رنگ سبز بکنید از رنگ آبی استفاده بکنید. یعنی اینکه انطباق بینی رو به همین ترتیب که من الان اینجا زرد زدم شما رنگ آبی بزنید و از کش آبی استفاده بکنید. کش سبز دیگه استفاده نکنید. این به خاطر اینه که انرژی داغی رو در بینی برای شما کم میکنه
و باعث میشه که کم کم بینی خودش رو جمع بکنه. پس بنابراین بعد از اینکه تشخیص دادیم که بزرگ شدن بینی گوشتی شما به خاطر افزایش انرژی داغی هست، از رنگ آبی و کش آبی استفاده بکنین در انطباق بینیتون. اگر که دیدین به خاطر افزایش انرژی رطوبت یا انرژی طری در بدنتون هست، از رنگ سبز و کش سبز استفاده بکنید. ازتون درخواست میکنم که اگر این کار رو انجام دادین، نتیجه که گرفتین رو برای من توی کامنت ها حتما بنویسین. اگر هم تجربه دیگری در این زمینه دارین، فراموش نکنین که با من به اشتراک بگذارین و بتونیم در رابطه با اون هم با همدیگه صحبت بکنیم. خیلی ممنون از اینکه این ویدیو رو تا اینجا تماشا کردین. تا ویدیوی دیگه که میخوام در رابطه با مبحث خیلی خیلی جذاب و یکی از اساسی ترین مطالب مربوط به سلوک باهاتون صحبت بکنم، همه شما دوستان رو به خدا میسپارم. فراموش نکنین که کانال رو به تمام دوستان و آشنایان خودتون هم معرفی کنین تا اونها هم بتونن از این مطالب استفاده کنن. پس تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.